سلام به همه. من میدونم که نهارتونم فکر میکنم یه ذره دیر شده با اینکه هیچکی دستش به من نمیرسه، ولی سعی میکنم حداقل یه ذره بحث رو جالب کنم و یه ذره سعی کنم به انرژیتون اضافه بشه به جای اینکه کم بشه، با اینکه خب چون من جای دیگه ای هستم باهاتون اینتراکشن حضوری ندارم. امیدوارم که براتون جالب باشه که بدونید چه اتفاقی داره خارج از ایران میفته. اول خیلی کم از خودم بگم، بعدش میخوام راجع به تجربه دسترس پذیری توی بوکینگ صحبت کنم براتون. بعدش میخوام یه ذره راجع به ساختار تیم دسترس پذیریمون بگم و بعدش میخوام یه ذره وارد مسائل یه ذره عملی تر بشم و اولین نکته که میخوام راجع بهش صحبت کنم اینه که تیم ها چطوری با هم همکاری میکنن برای اولا جلوگیری از مشکلات دسترس پذیری و بعدش حالا اگر به وجود اومد رفعشون، و نکته بعدی هم این که چطوری کارها اولویت بندی میشه. خب من پرهامم، 34 سالمه، نابینا متولد شدم و از سن 20 سالگی به عنوان برنامه نویس بک‌اند توی شرکت‌های ایرانی کار میکردم. شرکت‌هایی که معمولا توشون کار میکردم شعبه‌های داخلی شرکت‌های خارجی بودن و در سن 26 سالگی هم توی مصاحبه booking.com قبول شدم و اومدم حضوراً توی هلند. یکی از چیزایی که خیلی دوست دارم شوخی کردنه. یکی از چیزایی که مشکلاتم هست اینه که از کلمات انگلیسی خیلی زیاد استفاده میکنم، واسه همین خیلی من ببخشید از الان بگم. و چی شد که بوکینگ وارد پروسه دسترس پذیری شد و من اینجا کجا وارد قضیه شدم؟ من کارم همیشه بک‌اند بود و توی کار سیستمز پروگرامینگ و کلاود و اینجور چیزا بودم که خب توی ایران زیاد دسترسی بهشون نیست، چون معمولا اینا کردیت کارت میخوان که بتونین از این سرویس ها استفاده بکنین. و من وقتی که اومدم خارج از ایران وارد سیستم کلاود شدم و همزمانم میدیدم که چه اتفاقایی داره برای بوکینگ، برای دسترس پذیری میفته از بیرون تیم دسترس پذیری. سال 2016 بوکینگ شروع کرد با یه سری شرکت های خارجی کار کردن و از بوکینگ شکایت شد که سایت شما دسترس پذیر نیست. همون بحث قانونی بود که فکر میکنم توی پنل امید بهش اشاره کرد که کمک میکنه. بوکینگ خب اولین ریاکشنش به این قضیه، اولین کاری که به ذهنشون رسید این بود که خب چیکار کنیم شما دست از سر ما بردارین، و دادگاه بهشون گفتن که شما باید یه تستی انجام بدین که ببینیم چقدر مشکل دسترس پذیرین، چند تا. بوکینگ به یه شرکت خارجی پول داد، تست رو انجام دادن و 39,000 تا تسک از اون تست در اومد و خب همه تو بوکینگ این شکلی بودن که خب ما که این 39,000 تا رو که انجام نمیدیم، حالا ببینیم چطوری این از سرمون باز کنیم. و اتفاقی که افتاد گفتن اوکی یه تیم میذاریم، یه تیم که یه دونه دیزاینر توش هست و 2 تا دیولپر. اینا کاری در زندگی ندارن جز حل کردن این 39,000 تا و نمیخواد همش هم حل بکنیم، فقط تا یه حدی حل بکنیم که دست از سرمون بردارن حل. و یواش یواش از سال 2016 این تیم شروع کرد روی این مشکلات کار کردن و توی این پروسه یه چیزایی رو متوجه شدن. یکی از چیزایی که متوجه شدن این بود که خیلی از این تسک‌ها رو میشه با هم یکی کرد. یعنی اگر ما مثلا بیایم یه دکمه‌ای داریم که خیلی جاهای سایت دسترس پذیر نیست، اگر بیایم دکمه رو یه جایی ببریمش که همه دیولپرها به جای اینکه خودشون یه دکمه درست کنن از اون دکمه استفاده بکنن، خیلی کارمون راحت تر میشه. و شروع شد همین
مشکلات رو یواش یواش دیدن اینا رو میشه با هم یکی کرد، اونا رو با هم میشه یکی کرد و همزمان با این قضیه یه پروسه توی بوکینگ داشت شکل میگرفت به اسم دیزاین سیستم که فکر میکنم یکی دو نفر شنیدم، حالا نه به این اسم ولی به روش های مختلف. مثلا فکر کنم پازلی اگر اسم اپ رو درست متوجه شده بودم، کلا کارش اینطور به نظر میاد که درست کردن یه همچین پروسه یکی از کارهاشون که کامپوننت های ثابتی درست بکنن. شما هر جا دکمه میخواین این دکمه رو برمیدارین، هر جای چیزی که کاربر بعدی چیزی تایپ کنه توش یه چیزی میذارین اینجا و اگر ما بریم یه کاری بکنیم همه این دکمه ها و همه این تکست باکس ها مثلا دسترس پذیر باشن، خب برنامه ها هم دسترس پذیرن. سال 2019 بوکینگ تونست همه اون 39,000 تا مشکل رو برطرف کنه و همه خیلی خوشحال بودن تا اینکه تقریبا یه 2 ماهی گذشت و دیدم مثلا 800 تا مشکل دیگه توی 2 ماه به وجود اومد و برای اولین بار توی بوکینگ متوجه شدن که نه تنها که دکمه ای نیست که بزنیم که حل بشه و 3 سال طول میکشه، بلکه دکمه ایه که وقتی زدیم، حالا با یه بدبختی هم دکمه رو زدیم، این سویچ برق نیست که روشن بمونه تا وقتی یکی بیاد خاموشش کنه، باید هی روشن نگهش داریم. و خب تیم شروع کرد روش‌های مختلف رو تست کردم و سال 2021 من شدم منیجر این تیم. تقریبا قبلش 4 سال تیم‌های دیگر رو منیج می‌کردم و زمانی که من شروع کردم با تیم کار کردن، فوکس تیم رو تغییر دادم به اینکه بیایم روی جلوگیری کار بکنیم به جای رفع مشکل و برای این کار از فوکس گروپ هایی که همین الان صحبتش بود خیلی استفاده کردیم. ویدیوهایی که من شنیدم اینجا چند نفر صحبت میکردن راجع به آموزش افراد. یکی از راحت ترین راه هایی که ما پیدا کردیم برای آموزش دادن افراد اینه که کلیپ هایی که این فوکس گروپ ها رو ضبط کنیم، این یوزر ریسرچ ها رو مثلا اگر یک کسی رو دعوت میکنیم که مثلا تو فیدیبو داشتن میگفتن که بیاد یه نفر تست بکنه، این تست ها رو ضبط بکنیم بعد تبدیلشون بکنیم به ویدیو، پخششون کنیم توی شرکت، این که آدما بتونن خودشون ببینن. عین ببخشید من اسما رو چون برای بار اول میشنوم اسما رو نمیدم، ولی عین یه فردی که توی پنل گفتن که دایشون مشکل ذهنی دارن، معلولیت ذهنی و یه همچین حالتی، همون تجربه‌ای که ایشون از طریق زندگی در کنار دایشون داشتن و ما بتونیم از این طریق انتقال بدیم به افراد. راه بسیار سریع و بسیار ارزونیه و شما که دارین آردی این کار یوزر ریسرچ رو انجام میدیم میتونین این رو هم بهش اضافه بکنید و اینا به ما خیلی جواب داد و ما شروع کردیم باجت بیشتری گرفتن برای یوزر ریسرچ، باجت بیشتری گرفتیم برای دیولپرهای بیشتر و یواش یواش شروع کردیم کار رو جلو بردن برای اینکه بتونیم روی اپ ها و وبسایت همزمان مشکلات دسترس پذیری رو حل بکنیم و خب بعد از اون قضیه الان تقریبا 2 سال هست که درگیر این کار هستیم. یه چیزی که میخواستم حتما خیلی مستقیم بهش اشاره بکنم اینه که همینطوری که شنیدین پروسه دسترس پذیر کردن یک اپلیکیشن یا یک سایت یه چیزی نیستش که یک بار انجام شد و شرکت های بزرگ میتونن انجام بدن و فقط تو خارج انجام میدن و باید خیلی پول داشته باشی تا انجام بدی. بیشترین نکته اینه که شروع بکنیم و ادامه بدیم به انجامش و یواش یواش توی این پروسه انجامش توش بهتر میشین. و یکی از مسائلی هم که برای بوکینگ پیش اومد، من تنها کارمند نابینای بوکینگ بودم که اصلا توی اکسسیبیلیتی هم تا 5 سال که اونجا بودم درگیر نبودم، ولی بعد از این قضیه که شروع کردن راجع به اکسسیبیلیتی صحبت کردن، ریکروترهای بوکینگ شروع کردن درخواستای زیادی گرفتن از افراد با معلولیت که آقا ما میخوایم
جوین بشیم به شرکت. و یواش یواش یه سایکلیه که اگر بتونین شروعش بکنین، هر یه دوری که میزنه شدت چرخشش بیشتر میشه و با فشار کمتری میشه هولش تا جلو. الان ساختاری که داریم توی تیممون که میخواستم راجبش باهاتون صحبت بکنم، ما 2 تا دیولپر داریم. دیولپرهای ما اصلا روی سایت و اپلیکیشن کار نمیکنن. دیولپرهای ما فقط روی سیستم های داخلی کار میکنن که بقیه دیولپرها وقتی میخوان کدی بنویسن بای دیفالت دسترس پذیر باشه. یعنی شما اگر یه دکمه بخواید درست کنید، مگر اینکه کار خیلی خاصی بخواید انجام بدین، این دکمه دسترس پذیر هست. و این کار هنوز تکمیل نشده. کار ما تکمیل شده، ولی خب بوکینگ عین مثلا یه سایتی شبیه دیجیکالا که یه سایت خیلی بزرگیه، تعداد صفحه هایی که داره خیلی زیاده، تعداد اسکرین هایی که توی اپ داره خیلی زیاده و زمان میبره که همه اینها رو پورت کنیم، یعنی همه اینا رو بیاریم که از این کامپوننت های جدیدی که ساخته شدن استفاده کنم. و بیشتر کارهایی که الان ما داریم به صورت سازمانی انجام میدیم، تسک ها این نیستش که این باگای اکسسیبیلیتی رو فیکس بکنیم. تسک ها بیشتر اینه که جاهایی که آدما دارن از روش های خاص خودشون استفاده میکنن برای نشون دادن یک صفحه اپلیکیشن یا وبسایت، به جاش بیان از این لایبرری های استاندارد که برای خود بوکینگ ساخته شده استفاده بکن. برای همینه که ما 2 تا دیولپر داریم. یوزر ریسرچر یه نفر داریم که روش های مختلف ریسرچ رو انجام میده، هم این پرسن هم جرنلینگ. مثلا میرن میشینن میگن خب شما میخواین یه مسافرت برین، ما اینجا نشستیم، شما بگید با کی صحبت میکنین، چطوری صحبت میکنین، کجا سرچ میکنین، رو مبل میشینین یا تو رخت خواب میشینین، دراز میکشین یا میشینین یا وای میستین یا رام. همه در اصل فالو میکنن قدم به قدم آدما رو که ببینن دقیقاً چه اتفاقی میفته. و به خاطر اینکه بوکینگ توی یوزر ریسرچ داره قوی میشه، خیلی وقتا بحث دسترس پذیری و بهتر کردن فقط به همین راحتی که ما بیایم 4-5 نفر تو هر سمپل سایزی تو واسه هر استادی بذاریم با معلولیت‌های مختلف و یواش یواش این فرهنگ ساخته میشه که اوکی ما چطور حتما حواسمون هست هم خانم‌ها باشن هم آقایون، بعد یواش یواش حواسمون باشه که افراد با معلولیت هم باشن، افرادی که حالا معلولیت‌های ذهنی یعنی دیسلکسیا، ADHD یا آتیزم یا انواع اینجور چیز میزام دارن حتما مهمن. این اتفاقا یکی از چیزهایی بود که من اینجا هم حس میکنم تا حدی هست که خیلی سخت انجامش نداد، ولی ما یه سری تمرکزی داریم روی افرادی با یه سری معلولیت‌های خاص، به خاطر اینکه بیشتر وقتی کلمه معلولیت به ذهنمون میاد، این افراد به ذهنمون میاد و یواش یواش فکر میکنم یک نفر دیگه هم تو پنل راجع به این مسئله صحبت کردن. اگر بتونیم این دفینیشنمون رو یه ذره بازتر بکنیم، شما میبینین که تقریبا طبق آخرین آماری که در اومده فکر می‌کنم 25% انواع معلولیت دارن. شما یعنی از هر 3-4 نفر دور برتون یا میدونن یا نمیدونن که کوررنگی ممکنه داشته باشن، ADHD ممکنه داشته باشن، های فانکشنینگ آتیزم ممکنه داشته باشن و انواع مختلف اینا که خب هر کسی فکر میکنه مشکلات خودشو داره، ولی خب خیلی از این مشکلات رو وقتی میشینیم با هم صحبت میکنیم میبینیم چقدر شبیه همه و اینطوریه که معلولیت‌های ذهنی خیلی هاشون برای ما آشکار میشه. پس 2 تا دیولپر، یه ریسرچ، یه پروداکت منیجر داریم که بیشتر کمکمون میکنه که روی کدوم قسمت‌های تسکامون کار بکنیم. بازم این تسکا بگم که تسکای داخلی هستن، تسکای باگ فیکس کردن روی اپلیکیشن یا وبسایت نیستن.
این تقریبا 1 سال واسه من طول کشید تا تیم رو بتونم فوکسش رو بالاخره تغییر بدم به این مسیر، چون فکر میکنم اینطوری تاثیر خیلی بیشتری توی این 2 سال گذشته تونستیم داشته باشیم. و یه پراجکت منیجر داریم. پراجکت منیجرمون فرقش با پروداکت منیجرمون اینه که پراجکت منیجر فوکس کارش خارج از تیمه. اینکه خب ما میریم با یه تیم دیگه صحبت میکنیم که بیان روی این لایبرری جدید یا نوع استفادهشون از این لایبرری رو بهتر بکنن. پروژکت منیجر کارش فالوآپ کردن با اونها، چی شد، چه کار کردین، چرا دیر رسید، چه کمکی میتونیم بکنیم، چه سوالی دارین که جواب ندادیم ما براتون، کجا گیر کردیم و از اینجور کارها که پروژکت منیجر ما رو کمک میکنه برای انجام این. و 2 تا هم دیزاینر داریم. دیزاینرها کارشون خیلی بیشتر نزدیک با افرادی که روی لایبرری کار میکنن که بتونن از همون اول کامپوننت هایی که ساخته میشه رو دسترس پذیر درست بکنن، که این جاییه که من احساس میکنم ما یواش یواش تو ایران میشنوم که شروع کردیم به کار که دیزاینرها چی کار میتونن بکنن که از همون اول که یک فیچری داره ساخته میشه دسترس پذیر باشه. این خیلی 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 مهمه، هم رول ریسرچ خیلی مهمه، هم رول دیزاین، که اصلا قبل از اینکه ما بیایم روی یه فیچری شروع کنیم کار کردن از اول فکر دسترس پذیرش رو کرده باشیم. و هر شرکتی که من خارج از ایران باهاشون کار کردم راجع به دسترس پذیری، وقتی که تونستن به اینجا برسن که از همون اول راجع به دسترس پذیری فکر بکنن، تازه اونجا بوده که احساس کردن که داره واقعا یه تغییری ایجاد میکنن، وگرنه شما فقط داریم باگ فیکس میکنیم. و من به عنوان کسی که یه 8 سالی فول تایم دیولپر بود بهتون میگم هیچ دیولپری دوست نداره فول تایم همش باگ فیکس کنه، ولی دیگه اگه بهشون بگین که این چقدر قشنگه، چقدر قراره از اول دسترس پذیر باشه، خیلی نوع رفتار همه توی سازمان فرق میکنه. این افراد توی تیممون بودن و کامپوزیشن کلی تیممون. بیشتر کار ما وقتی که میرسه به اکسسیبیلیتی برای این بوده که یه سری پروسه هایی هم بذاریم. من تا الان راجع به لایبرری ها صحبت کردم، ولی بحث های سازمانی قضیه هم هستش که حالا جلوتر هم توی گفتم بهشون میرسیم، که بحث هماهنگی بین تیم هاست. خب همونطور که گفتم پراجکت منیجر ما یه کمکی به ما راجع به این قضیه میکنه که خب کی کجای، کی داره رو چی کار میکنه، کی عقبه، کی جلوه و چطوری میشه این کارا رو با هم 3-4 تا رو ترکیب کرد که یک بار یک کار رو انجام بدیم و 4-5 نوع خروجی خوب ازش بگیریم. اما یه سری پروسه هایی هم هستش که ما نیاز هست که بذاریم. شاید هر شرکتی اینا رو لازم نباشه داشته باشه. من یه بوفه ای میذارم جلوتون، خودتون ازش هر کدوم خواستین بخورین، ببخشید بردارین استفاده کنین تو شرکت. فکر کنم هممون زمان نهارمون نزدیک شد. خب اولین نکته‌ای که ما داریم توی بوکینگ، ما یه سری تاچ پوینت داریم. این تاچ پوینت ها به روش های مختلف، حالا بوکینگ چون خب کارش اجایله، ما استنداپ داریم، سپرینت داریم، بعضی از جاهای بوکینگ یه سری استنداپ ها دارن، یعنی یه سری تیمایی که با هم کار میکنن شروع میکنن مثلا هفته یه بار یه استنداپ کلی با هم داشتن. یه شیپ روم ممکنه یه سری جاها داشته باشن که خب چه کارهایی انجام دادیم، استاتوس پروژه های مختلف وضعیتشون چه شکلیه و چطور داریم باگ های مثلا امنیتی و سکیوریتی رو داریم حل میکنیم. به خاطر اینکه بوکینگ مثلا الان به خاطر سکیوریتی، به خاطر اینکه شماره کردیت کارت افراد رو میگیره، مجبوره که
سکیوریتیش حتما ریپورتینگ انجام بده. کاری که ما شروع کردیم انجام دادن اینه که شروع کردیم فکر کردن راجع به اینکه چطوری میشه دسترس پذیری رو هم اضافه کنیم به این تاچ پوینت ها. مثلا ما یه شیپ روم داریم، میگیم فلان پروژه ها چه شکلیه، خب تسکای اکسسیبیلیتی مونم بیاریم اینجا. ما یه میتینگ داریم راجع به سکیوریتی صحبت میکنیم، خب این میتینگ رو یه ذره اسکوپش رو بیشتر کنیم، بگیم چیزهایی که قراره که به دلیل پوزیشنی که بوکینگ توش هست ما انجام بدیم، خب میشه اکسسیبیلیتی رو اینجا هم اضافه بکنیم. کارهای شبیه این که یواش یواش کمک میکنن که آدما عادت کنن به این که راجع به کارشون توی اکسسیبیلیتی صحبت کنن، چون این یکی از بزرگترین مشکلات هست و توی ایران هم من این مشکل رو دیدم که افرادی که روی چیزای شبیه اکسسیبیلیتی کار میکنن اونقدری دیده نمیشن که مثلا یک فردی بیاد یه فیچر جدیدی تولید کنه که چه میدونم مثلا اینکام شرکت رو بتونه رونیو رو مثلا 30% ببره بالا. کاری که ما باید بکنیم اینه که دسترس پذیری رو بذاریم تو جاهایی که کلا استاتوس چک انجام میدیم و شروع کنیم راجع به صحبت کردن. حالا سوالی که این وسط پیش میاد اینه که خب راجع به چی دقیقا ما تو اینا صحبت کنیم؟ راجع به تسکا صحبت کنیم، راجع به امتیازهای دسترس پذیریمون مثلا صحبت کنیم، دقیقا چطوری اصلا اینو اندازه میگیرن و از اینجور چیزا که خب خیلی بحثای پیچیده یه برای نیم ساعت. ولی فقط در این حد بهتون بگم که با همین تسکای اکسسیبیلیتی هم اگر شروع بکنیم خیلی راحته و شروع میکنن آدما یواش یواش کنجکاو شدن و خودشون دنبال اینا رفتن. و همیشه آدمای من تا حالا نشیندم که به کسی بگم که دسترس پذیری اینجوریه، اینطوری تاثیر میذاره، اینطوری میشه روش کار کنیم و بعد طرف بگه نه من اصلا نمیخوام. معمولا حالا به خاطر مسائل فرهنگی هم که شده کسی همچین حرفی نمیزنه و خب خیلی راحت میشه از این نیت مثبت افراد برای اینکه مومنتوم بیشتر، شتاب بیشتری به کار شما بده استفاده کرد. یکی دیگه از چیزایی که من دیدم تیمای ما خیلی باهاشون درگیر بودن، مخصوصا اول قضیه اولویت بندی بود. شما مثلا 80 تا تسک کردن، خب همون 39000 تا رو در نظر بگیریم، 39000 تا تسک داریم، خب الان از کجا شروع می‌کنیم مثلا؟ و احساس می‌کنم این حسی که شاید خیلی از شمایی که تا حالا روی اکسسیبیلیتی کار نکردین و الان اینجا هستین همچین حسی ممکنه داشته باشین. خب کلی اطلاعات گرفتین. من فقط پنل رو اینجا بودم، افرادی که اونجا بودن خیلی همه توی کار خودشون خوب بودن، راجع به ارگانیزیشن های خودشون خیلی میدونستن و خب این حس رو بهتون میده که خب این چقدر کار سختیه، وای من چقدر نمیتونم و کجا اصلا شروع میکنم، مثلا چطوری باید اینا رو اولویت بندی کرد. راهی که من به تیم‌های بوکینگ پیشنهاد دادم که نهایتاً خیلی جواب خوبی داد این بود که بگردیم و ببینیم بزرگترین مشکلات کجان که راحت میشه حلشون کرد. یعنی شما مثلا میگم حالا مثلا فیلیبو چون مثالی بود که خیلی تو ذهنم بود، به خاطر اینکه کار بسیار هوشمندانه یکی شما بیاین یک چیزی که میشه ازش به عنوان اکسسیبیلیتی فیچر استفاده کرد، یعنی مثلا راوی به عنوان یک فیچر بذارین روی پروداکتتون. این یکی از به نظرم هوشمندانه ترین کارهایی بود که من دیدم انجام شده و دم بچهای فیلیبو هم گرم. شما میگین خب بزرگترین مشکل ما چیه؟ اینکه افرادی که مثلا نابینا هستن نمیتونن که هیچ کتابی رو بخونن توی پلتفرم ما، یعنی کلا پلتفرم ما بهشون به دردشون نمیخوره. و خب چطوری میتونیم راحت اینو حلش بکنیم؟ تصمیمیه که هر سازمانی واسه خودش میتونه بگیره که راحت ترین راه چیه، ولی طرز فکری که به ما خیلی جواب داد این بود بزرگترین مشکل رو پیدا کنیم و ببینیم راحت ترین راه حلش چیه. بعضی وقتا مسئله اینه که باید این مشکل بزرگه رو فعلا ولش کنیم، بریم یه سری مشکل همونقدر شاید با پیچیدگی خیلی کمتر که تاثیرش رو میشه همین فردا توی اپلیکیشن یا توی سایت دید رو حل بکنیم که بعد دوباره برگردیم اینجا. ولی نکته اصلی اینه که چیزهایی رو انتخاب کنین
که تأثیر خیلی زیادی دارن و همون فردا همون پس فردا میشه دید. و این 2 تا دلیل داره که یه همچین پیشنهادی رو میدم. دلیل اول اینه که تیم شما شروع میکنه یواش یواش تاثیرات مثبت کارشون رو دیدن و دوماً هم این که مشتریای شما شروع میکنن سریع این تفاوت رو متوجه شدن و این خیلی کمک میکنه که شتاب بیشتری بگیریم و راحت‌تر بتونیم با استیک‌هولدراتون، اینوستراتون، کسایی که مشخص میکنن تصمیم گیری چطوری انجام بشه صحبت بکنیم. و توی اگر داریم راجع به باگ ها صحبت میکنیم یعنی مشکلات اکسسیبیلیتی، اینا روش‌های خیلی مشخصی براشون وجود داره. حتی از این گواهینامه های ایزا هم براشون هست که میتونین ازشون استفاده کنین که بگین این کریتیکال باگه، این نایس تو هاو، این مثلا بلاکره یا همچین چیزایی که میتونین از اینا استفاده کنین. ولی ساده ترین راه اینه که چه چیزهایی هست که جلوی یک کاربر رو میگیره اول همه اونا رو حل بکنیم، بعد شروع میکنیم 4 تا لول کریتیکالیتی دیگر هم حالا میاریم. ولی مهمترین جایی که میشه ازش شروع کرد اینه که یه یوزر رو بذاریم، یه گوشی بدیم دستشون، ببینیم کجا گیر میکنن و فقط روی اونا شروع کنیم کار کردن و خود همین خیلی سریع شروع میکنه برای شما نتیجه دادن. من دارم به آخر زمانم میرسم، خیلی سریع راجع به اینم صحبت بکنم که خب شما باگا رو فیکس کردیم، مشکلات جلوش رو گرفتین، همه چیز الان خوبه. خب حالا چطوری چیکار کنیم که اینجا بمونیم و کار عقب برنگردیم به عقب؟ روش‌های مختلفی وجود داره توی ایران. بحث خب آیا میتونیم با شرکت‌های خارجی کار بکنیم هم هست. شرکت‌هایی هستن که کارهای در روش‌های مختلف دارن برای تست کردن دسترس پذیری براتون. شرکتی که من با شرکت‌های خیلی زیادی توی خارج از ایران صحبت کردم، شرکتی که آخرش برای بوکینگ انتخاب کردم شرکت ایوینست بود که EVINCED، شرکتی که از AI استفاده میکنه برای تست کردن و کامپیوتر ویژن و یکی از خیلی جا مثلا میتونه انجام بده که امید هم بهش اشاره کرد که یکی از بزرگترین مشکلات توی اینترنت همین الان هست کالر کانترسته. به خاطر اینکه میتونه از کامپیوتر ویژن استفاده کنه، میتونه پیج شما رو لود کنه و با AI پیج رو نگاه کنه و حتی براتون خط بکشه دور جاهایی که کالر کانترست زیاد نیست و از اینجور کارا. ولی اگر نمیتونین با شرکت‌های خارجی کار بکنین، QA بهترین راه جلوگیریشه که بتونین از افراد استفاده کنین، یه سری تست تعریف کنین که افراد همون تست ها رو انجام بدن. و خب من تیمای زیادی هم دیدم که حالا هم تو جاهای این دارم شرکتی رو پیدا میکنم که توی ایران شاید بشناسینشون، مثلا یه شرکتی شبیه گوگل برای تیم های خودشون Q&A دارن که هر تیمی واسه خودش Q&A انجام میده و کمک میکنه که تیما همون مشکلاتی که گفتم وقتی یه گوشی میدین دست یه نفر میگین خب بیا از اپلیکیشن ما استفاده کن، همون مشکلاتی که اونا بهش برمیخورن رو میتونیم تبدیل کنیم به سناریوهای Q&A که افراد داخلی بتونن همون کارا رو انجام بدن. خب من رسیدم به ته زمانم و میخوام به همه شما هم فرصت بدم که اگر سوالی دارین توی 5 دقیقه باقی مونده بپرسید. پرهام جان ممنونم ازت. درخواست خود پرهام بوده که اگر عزیزی سوال داره پرهام میمونه که پاسخ بده. سوالی داری؟ تا 5 بشمارم. 1. پرهام جان فکر میکنم در لحظه سوالی ندارم، ولی اگر برای شما مقدور راه ارتباطی اگر مقدور راه ارتباطی بگین که دوستان بعداً ارتباط بگیرن اگر سوالی داشتن. آره حتما. من اگر اسم کاملم رو تو لینکدین سرچ کنین و سایت خودم هم اسم کاملمه، سایت parhamdoustar.com، از اونجا میتونین از قسمت کانتکتش تماس بگیرین با من و تو لینکدین هم که اگر تو لینکدین دوست دارین در تماس باشین به صورت چت میتونیم اونجا صحبت کنیم.
پرهام جون خیلی ممنونم ازت. در حضور شما میخوام خواهش کنم که عزیزان شما رو تشویق کنن. مرسی.